نهاد اجتماعی امر به معروف نهی از منکر اگر نباشه، جمهوری اسلامی به سرعت نابود میشه و بلکه میگنده و فاسد میشه. ما از این افراط و تفریط بین دیکتاتوری و هرج و مرج باید خلاص شیم، باید برسیم به نقطه اعتدال. این کرسی های آزاداندیشی این بود که آزادی، منطق، اخلاق، این سه تا باید با هم باشه. اگر منطق باشه، اخلاق هم باشه، همه منطقی و اخلاقی صحبت کنن ولی آزادی نباشه، خوبی که پیش نمیره کار. این نهی از منکر امر به معروف نیست. حالا اگر آزادی باشد، منطق هم باشه، یعنی همه آزادانه حرفای منطقی بزنن ولی اخلاق نباشه، یعنی تهمت بزنی، شایعه پراکنی کنی، دروغ بگی، یک کلاغ 40 کلاغ کنی، اینم به نتیجه نمیرسه، اصلاح نمیشه جامعه. اگر آزادی باشد، اخلاق هم باشه، همه مؤدب باشن و آزاد ولی منطق نباشه، صحبت ها بر اساس شعور نیست، استدلالی در کار نیست، بازم به نتیجه نمیرسیم. پس ببینید، آزادی، منطق، اخلاق، این سه تا با هم اگر بود میشه امر به معروف نهی از منکر و هیچ کس نمیتونه جلوی نظارت و نهی از منکر هیچ کسی رو بگیرد. هیچ کس در نظام جمهوری اسلامی حق ندارد جلوی آزادی نقد، آزادی بیان، آزادی سؤال هیچ کس را در هیچ موردی بگیرد. یک اصل قانون اساسی و اصل اسلامی است. اما دروغ گفتن، تهمت زدن، ادبیات نژاد پرستی، توهین به این مذهب، به اون نژاد، دعوت به خشونت، دروغ گفتن و افکار عمومی رو تحریک کردن، یه اتفاقی که نیفتاده یا مرتبه جوری بگی که یه عده عصبانی بشن به جان هم بیفتن، دعوت به خشونت و قانون شکنی، اینا همه جای دنیا ممنوعه. ما باید بتونیم این دوتا رو از هم دیگه، دوتا مسیر رو جدا بکنیم. اگه نتونیم یا همش تو دام دیکتاتوری میافتیم یا هرج و مرج. اینجا مرکز مقاومت است.